اگر کسی بین خود و خدا راستی اینجوری برداشتشه، خب برای اون عذره دیگه، اگه خطا کرده عذره. به نتیجه قطع من ای سبب کان و فی ای باب کان فی ایت مسئله کان قطع حجته، چاره هم نداره، قابل جعل و رفع هم نه، جعلش میشه که حجت براش اردا انواع اجتماع المثلین، نه رفعش میشه کرد. اگر راست بحث اینه، اگه یقین راستی یقین داره چرا؟ چیه؟ به خود شیخ انصاری گفت اگه من یقین کردم که شما اشتباه کردی، شیخ چی بهش میگه؟ میگه فتوای من حجت برای کسی که ظرف شک باشه، این ظرف شک نی. بله بهش میگه دروغ داره، میگه خب ممکنه رو قرائن بفهمه این داره دروغ میگه که یقین داره.